سعید تحویلداری متولد 24 آذر 1327 در شهر رشت بود. او خواننده ترانه‌های گیلکی و محلی بود. یکی از ترانه‌های زیبا و ماندگارش ترانه سیاچومه می باشد که به زبان گیلکی اجرا شده است. تحویلداری از خواننده‌های پیش از انقلاب بود و بعد از انقلاب 25 سال ممنوع الکار شد و اجازه فعالیت نداشت. در نهایت از سال 1382 با تولید نوار کاست و آلبومی به نام سنگ صبور دوباره فعالیت خود را در زمینه موسیقی از سر گرفت. در سالهای فعالیت او در زمینه موسیقی به جز ترانه سیاچومه که از آثار ماندگار او بوده و هست، ترانه‌های عامه پسند زیادی از او منتشر شد. تحویلداری اولین ترانه خود را که از ساخته‌های داریوش علیزاده بود در برنامه رادیو ارتش رشت اجرا کرد. دریا دلان، مرا دوست بدار، سرنوشت، آوازخوان، آشنایی تعدادی از ترانه‌هایی است که توسط استاد تحویلداری اجرا شد. سرانجام استاد تحویلداری بعد از نیم قرن فعالیت در زمینه موسیقی گیلان در سن 74 سالگی در تاریخ 17 اسفند 1401 دار فانی را ودا گفت. لحظه رفتن تو مثل باریدن برف تو سکوت، غم اون لحظه برام تلخه مثل بغض برگوت. اون بره پنجره برف، این بره پنجره بارون رو ببین، رو شیار صورتم نم نم سرد زمستون رو ببین.